در رابطه با قضیه ابو طالب ابن حجر عسقلانی نقل می کند از علی بن ابی طالب که لما اخبرت رسول الله به موت ابی طالب، وقتی که به پیغمبر گفتم پدرم ابو طالب از دنیا رفت، بکا نبی مکرم گریه کرد. ثم قال لی اذهب فاغسله و کفنه، برو او را غسل بده و او را کفنش کن. قال ففعلت ثم اتیت فقال لی اذهب فاغتسل. این سخن نبی مکرم درباره ابو طالب هست که باز یکی از جنایاتی که بنی امیه مرتکب شدن، از جنایاتی که لا تغفر هست، که آمدن آقا ابو طالب کافر از دنیا رفت، بیدین از دنیا رفت، چه موحد بودن آقا ابو طالب واضح و روشنه، خیلی واضح و روشنه. این بنی امیه شجره ملعونه در قرآن آمدن یک سری مطالبی رو جعل کردن، روایاتی که متاسفانه، البته ما می‌بینیم که الحمدلله بعضی از بزرگواران اهل سنت آگاه شدن، کاملا متوجه شدن قضیه چیه. و واقعا ما یکی از جاهایی که واقعا خیلی مظلوم هست و خوب ما نتونستیم کار کنیم قضیه حضرت ابو طالب سلام الله علیه هست. و چند تا از علمای اهل سنت کتاب مستقلی نوشتن در ایمان آقا ابو طالب سلام الله علیه.